مهر و مروارید از اون دیزاینایی هستن که خیلی موها رو جذاب میکنن و الان هم دیگه دارن جای موهای اضافه رو میگیرن و اکثرا سراغ بافت با مهر و مروارید میان که یکی از این بافتا بافت ریسه‌ای کنار سره. اما این بافت در عین راحتی یه نکته خیلی ریز داره برای اینکه جلوه کارتو چندین برابر بکنه. توی این ویدیو همراه من باش چون قرار آموزش این بافت جذاب رو هم داشته باشیم و اون قلق ریز رو هم حین بافت بهت میگم. زمانی که قرار بافت با مهر و مروارید بزنید، اولین چیزی که باید بهش دقت کنید و به مشتریتون تذکر بدین تا توی انتخاب مهر و مرواریدش خیلی دقت بکنه، رنگ موهاشه. اگر موهای مشتریتون رنگ روشنی داره و بلونده، به هیچ عنوان از مهر و مرواریدهایی که رنگ روشنی دارن مثل این مهره‌ای که دست منه نباید استفاده کنن، چون اصلاً توی مو خودشون نشون نمیده و به نوعی داخل مو گم میشه. اما این مهر مرواریدهایی که حالت رنگای خیلی پررنگ و شادی دارن خیلی توی موهای رنگ روشن خودشون رو خوب نشون میدن و میتونید بهشون این مهر مرواریدها رو پیشنهاد بدید که حالا تنوع خیلی زیادی توی بازار دارن. البته یادتون باشه که این سبک از مهر مرواریدها هم روی موهای روشن و هم روی موهای تیره جلوه خودشون رو حفظ میکنن. اما بریم برای زدن بافت. اولین و مهمترین نکته فاصله بافتتون تا جلوی سر مشتریه. دقت کنید حداقل فاصله‌ای که باید رعایت کنید 3 انگشت خودتون هست و بعد تقسیم بندیتون رو جدا می‌کنید. اگر این فاصله کمتر باشه باعث میشه اون بافت با مهر و مروارید همش بچرخه و بیا جلوی صورت مشتری و باعث اذیت مشتریتون بشه. خب بعد از اینکه تقسیم بندیتون رو جدا کردید دقت کنید این تقسیم بندی باید یه مربع یا حالا مثلث یا نیم دایره فرقی نمی‌کنه. به اندازه حدوداً 1 سانت تا 1 سانت و نیم باشه. و بیشتر از اون شما نمیتونید اندازتون رو جدا بکنید. اما حالا شما به یه مشکلی برمیخورید و اونم حجم ساقه موهای مشتریه. اگر شما به اندازه 1 سانت 1 سانت و نیم مو جدا بکنید متوجه میشید حجم موهای توی دستتون خیلی کمه و زمانی که شما بافت ستایی میزنید اصلا این بافت ستایی هیچ جلوه قشنگی نداره و یا حتی گاهن ممکنه موهای مشتری مدل خورد زده شده باشه و شما رو ساقه مو قدی نداشته باشید که بخواید حالا اون دیزاین مهر و مرواریدتون رو انجام بدید. پس این دو مورد میتونه بزرگترین چالش برای زدن بافت با مهر و مروارید باشه که توی این ویدیو قراره برطرفش بکنیم. حالا قبل از اینکه با برطرف کردن تکنیک این دوتا چالش آشنا بشین خوشحال میشم با لایکی که زیر ویدیو من میزنید از این پیج حمایت بکنید. بریم که با هم ادامه آموزش رو ببینیم. برای زدن این بافت بعد از اینکه تقسیم بندیتون رو هم جدا کردید باید از قلاب سیمی کمک بگیرید. حالا حتما قبل از شروع بافت یه تعدادی مهر و مروارید داخل قلابتون قرار بدید. من الان حدود 4-5 تا مهر مروارید میندازم داخلش. حالا بسته به سایز اون مرواریدهایی که دارید کار میکنید دقت کنید به اندازه‌ای باشه که دستتون داخل قلاب بره و به طور کامل قلاب رو پرش نکنید. یه نکته‌ای که اینجا خیلی مهمه، اگر از مهر مرواریدهای چند رنگ دارید استفاده میکنید سعی کنید رنگ‌هایی که خیلی با هم همخونی ندارن کنار همدیگه قرار بگیرن تا جلوه کارتون بیشتر بشه. و بعد نوک قلاب رو همونطوری که میبینید من برای راحت رد کردن قلاب اینجوری به همدیگه فشار دادم تا قلابم راحت‌تر از توی مهر مرواریدها رد بشه. و نکته مهم بعدی برای برطرف کردن اون چالش که بهتون گفتم، من میام بافتی که میخوام بزنم رو با موی اضافه میزنم و این کار کمکم میکنه تا دیگه قد و حجم موهای من کم نیاد و خیلی راحت بتونم تا نوک موهای مشتری رو بافت با مهر و مروارید انجام بدم و کارم خیلی قشنگ‌تر بشه. حالا بریم آموزش مو اضافه کردن رو با هم ببینیم. نگاه کنید من موهام رو به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنم. 1-2 تا گره میزنید. بچه‌ها از ابتدا به هیچ وجه مو اضافه نمی کنید که کارتون غیر طبیعی بشه. 1-2 تا گره میزنید و دستتون رو به حالت تکنیک قفل دست نگه میدارید. اون دسته‌ای که داره میره زیر باید یه طرف از موهای الیافتون رو بهش بدید، طرف دیگه موهای الیافتون رو آزاد میذارید و حالا از طرف مقابل یه گره بافتتون رو میزنید. دوباره به همین سمت که رسیدید اون قسمت آزاد موها رو میدید به دسته‌ای که داره میره زیر. پس این میشه قلق مو اضافه کردن تو بافتای ستایی. دوباره طرف مقابل رو میزنم، به این سمت که رسیدم به همون ترتیب یک دسته نازک. دقت کنید حجم دسته های من خیلی نازکه
اگر حجم موهای الیافتون زیاد باشه کاملا مشخص میشه که شما کجا مو اضافه کردید. دوباره طرف بعد رو میبافم، این طرف که داره میره زیر ادامه موها رو میگیره و به همین راحتی شما باید توی 3 تا گره، حداقل 3 تا گره به بافتتون مو اضافه بکنید تا کارتون خیلی خیلی قشنگ‌تر بشه. حالا من همینجا میخوام یه مهر مروارید رد کنم. همونطوری که میبینید از یکی از دسته هام یه دسته نازک مو جدا میکنم، کنار میذارم و اون قلابم رو میارم. بهتون گفتم میخوام دستم داخل قلاب بره. اگر قلابو پر میکردم اینجا خیلی برام کار سخت میشد. یه مقدار با فشار دستم رو داخل قلاب میکنم، موها رو میگیرم و از داخل قلاب رد میکنم و همونطوری که میبینید مهره رو به همین راحتی داخل مو میندازم. زمانی که مهره داخل موهای شما قرار میگیره باید تکنیک دستتون رو عوض کنید و با این تکنیکی که من الان دستم رو نگه داشتم نگه دارید. چرا؟ چون با این تکنیک خیلی راحت تر میتونید اون مهره رو کنترل کنید و سر جای خودش قرار بدید. حالا بعد از اینکه یه گره زدید باید دوباره برای اضافه کردن مو دستتون رو به همون تکنیک قبل نگه دارید. ببینید دوباره من دستم رو با تکنیک قفل دست نگه داشتم و موهای بعدی رو به بافتم اضافه کردم و دوباره از طرف مقابل میزنم یه گره و دوباره از این سمت ادامه موها رو میگیرم. چند تا نکته خیلی مهم داره. حتما باید توی 3 تا گره پشت سر هم به بافتتون مو اضافه بکنید که حجم 3 تا دستتون تغییری نکنه و شما به طور مساوی به دسته هاتون مو اضافه شده باشه. و حتما باید رنگ موهای الیاف رنگ موهای مشتری باشه تا اصلا مشخص نباشه که شما اینجا از موهای اضافه کمک گرفتید و طوری به نظر برسه که انگار موهای خود مشتری خیلی پرپشته و یا قد بلندی داره. و دقت کنید مهر مرواریدها رو تماما از یک طرف به هیچ وجه اضافه نمی کنید و یکی از سمت راست اضافه می کنید، یکی از سمت چپ. حالا من چون دیگه قصد ندارم به بافتم مو اضافه بکنم، با همین تکنیکی که می بینید کل بافتم رو ادامه میدم و احتیاجی ندارم که حالا تکنیک قفل دستم رو تغییری بدم. نکته مهم بعدی فاصله بین مهر مرواریداتونه که باید دقت بکنید تعداد گره هاتون مشخص باشه. یعنی مثلا بین هر مهر مروارید شما 4 تا گره میزنید، 5 تا گره میزنید و این باید توی تمام بافتتون رعایت بشه و این فاصله تا انتهای بافتتون کاملا یکسان باشه. و اینکه تنها چیزی که توی این بافت اهمیت خیلی زیادی داره اینه که شما بتونید کنترل کنید، یعنی هم 3 تا دسته مو رو توی دستتون به راحتی نگه دارید و همین که بتونید قلاب مویی یا قلاب سیمیتون رو خیلی راحت توی دستتون نگه دارید و کنترلش کنید. و همونطوری که میبینید من خیلی راحت حتی با تموم شدن مهر مرواریدام هم 3 تا دست موهام رو توی دستم نگه داشتم، هم انتهای قلاب سیمی رو توی دستم نگه داشتم و دارم خیلی راحت داخلش مهر مروارید میندازم. پس شما هم باید بتونید به همین راحتی این کار رو انجام بدید و لازم نباشه حالا توی هر مرحله از کارتون بخواید به موها گیره بزنید و برید حالا قلابتون رو پر کنید، دوباره بیاین حالا دوباره گیره رو باز کنید، دستهاتون رو از هم جدا کنید و این روند رو نباید طولانی کنید که مشتریتون خسته بشه. ببینید به همین راحتی شما میتونید مهر مرواریداتون رو به موهاتون اضافه بکنید. البته برای بافت با مهر و مروارید روش‌های ساده‌تری هم خب همکارا الان ابداع کردن که دیگه با کمک کش 40 گیس مهر مرواریدها رو به بافتشون نصب میکنن که خب ماندگاری بالایی نداره. و این روشی که الان شما آموزشش رو دیدید تکنیک سالنی این کار هستش و تکنیک تخصصی و اصولی هست که میتونید برای مشتریهاتون استفاده کنید. حالا خوشحال میشم شما توی کامنت ها به من بگید که از کدوم روش برای رد کردن مهر مرواریدتون استفاده میکنید و همینطور اگر سوالی در رابطه با همین بافت، حالا بافت با مهر و مروارید یا نحوه مو اضافه کردن توی بافت دارید، حتما کامنت بذارید چون تمام کامنت ها رو جواب میدم و سعی میکنم کامنتی رو بدون پاسخ نذارم. و به همین ترتیب این بافت رو شما تا انتها ادامه میدید. اما نکته مهمی که داره اینه که بچه‌ها دقت کنید، حتما بین آخرین مهره و گره های آخر بافتتون حداقل 8 سانت تا 10 سانت فاصله بذارید و تا اون نوک موها مهر مروارید کار نکنید. این کار علاوه بر این که جلوه کارتون رو خیلی خیلی بالا میبره، باعث ماندگاری بیشتر این بافتم میشه، چون حالا هر چقدر اون مهر مرواریدها بالاخره پایین تر باشن احتمال کشیده شدن و باز شدنشون خیلی بیشتره. پس حداقل 8 سانت تا 10 سانت
تا فیکس انتهای بافتتون فاصله بذارید، یعنی از آخرین مهره تا نوک موها. حالا زمانی که شما به موهای مشتریتون موهای الیاف اضافه می‌کنید، ممکنه قد موهای الیافتون یک مقدار بلندتر از موهای مشتری باشه که در اون صورت خب خیلی کارتون تابلو میشه. پس زمانی که شما به چند سانت آخر موهای مشتری میرسید، دائم باید چک بکنید که این بافتتون از موهای مشتری بلندتر نشه و تا قبل از تموم شدن موهای مشتری بافتتون تموم بشه. که اگر دیدید بلندتره، باید از یه قیچی نخچین یا قیچی پیتاژ کمک بگیرید و به اون قد مورد نظرتون کل موها رو کات کنید. البته دقت کنید کات کردن موها نباید یه خط صاف باشه و باید خیلی آروم آروم حجم موها رو کم بکنید که نوک موها یه خط صاف نیفته که کارتون خراب بشه. حالا ببینید من قد موها رو یک مقدار کوتاه کردم، دقیقاً هم قد موهای سرمانکنم شده و حالا خیلی راحت دیگه تا انتها بافتم رو ادامه میدم و مشکلی هم ندارم. اما حالا ممکنه که شما به هر دلیلی دوست داشته باشید به موهای مشتریتون موهای الیاف اضافه کنید یا قد موهای مشتریتون بلند و یک دست باشه، که در اون صورت شما نیاز دارید تا موهای مشتری رو بدون کش فیکس بکنید که آموزشش رو توی این جلسه نمیتونستم بهتون بدم. حتما ویدیوی جلسه بعد رو ببینید چون آموزش فیکس موهای مشتری بدون کش رو داریم. پس اصلا ویدیوی بعدی رو از دست ندید. مرسی از نگاه زیباتون. اگر این سبک از ویدیوها رو میپسندید حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم روشن کنید تا از بقیه آموزش ها جا نمونید. همینطور فراموش نکنید که گروه تلگرامیمون رو داشته باشید تا اونجا بتونید با بقیه دوستاتون در تعامل باشید و از تجربه های دیگران هم استفاده کنید.